درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 11. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گشتند. ناصح کولابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، مزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جمله اند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیده اند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم و بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. لبت به طرزی تبسم دمی که خنده کند، به خنده خلقی جهان را به خویش بنده کند. رقیب اگرچه تو را نقص دید دست مده، حرامی است مبادا که کاری گنده کند. ز اضطراب دلم چشمت افتد در ناز، چو آهویی که رم از تازویی دمنده کند. شفا به مژده وصلی تو یافتم ترسم که انتظار قدوم تو باز کنده کند. من از خدای جهان جز تو کس نمی خواهم، تو را خدای جهانم بس و بسنده کند.
جهان سراب و فلک گوییا سرابان است که کسب نفع ز آینده و رونده کند. نمی خرد به یک مو حکومتی کشمیر، قلندری که ز شالی دریده ژنده کند. نخواهد از تن من برد ننگ عریانی، هزار خرقه گرم آسمان لگنده کند. بگوی تا کند آزاد عشق شاهین را، به رسم صدقه گر آزاد از پرنده کند. سرشکی سرخ من ابری بهار را ماند، از آن سرشک رخم لاله زار را ماند. دلم همی رمد از طره کجی تو از آن، که نیش عقرب و دندان مار را ماند. ز سوز غم سری هر استخوان به پیکری من، به کنج غم کده شمع مزار را ماند. شبی که می گذرد بر من از شکنجه هجر، همان عقوبتی روزی شمار را ماند. دلم به کاری دیگر گشت مایل از وصلش، بگو که وعده بوس و کنار را ماند. بدان صفت که حکایت کنند مجنون را، منی ستم زده خوار و زار را ماند. ز بس تنم شده از لاغری چو پیکری چنگ، صدای ناله‌ام آوازی تار را ماند. به جای آب بباید گهر کند ایثار، اگر محیط کفی شهریار را ماند. فغان من به هوای قد و خیالی رخت، نوای قمری و صوتی هزار را ماند. ز بخت تیره شکایت اگر کند شاهین، بگو که دامنی گیسوی یار را ماند. بنگر که یار میل به اغیار می کند، بر رغم ما به گفته او کار می کند. آبی روان که بوسه زند پای سرو را، اظهار بندگی به قد یار می کند. با هر کسی به وعده خود می کند وفا، نوبت اگر به ما رسد این کار می کند. ریزد شکر به دامنش از گوشه دهن، هر کس حدیث لعل تو تکرار می کند.
نازم به معجری لبی جانان که وقتی خط فیروزه از عقیق پدیدار می کند. زان پیشتر که عکس تو مانی زند رقم، مانند عکسی پوشت و دیوار می کند. غیر از شراب لعل تو فکری دوا خطاست، آن دم که چشمی مستی تو بیمار می کند. گفتی میا که می کنم از دیدنی تو عار، ای من فدای آن که ز من عار می کند. جز فکری طره تو نیاید به خاطرش، شاهین دمی که میل به اشعار می کند. یاری من به چهره زلف خود پریشان می کند. یاری من به چهره زلف خود پریشان می کند. آفتابی را به زیر ابر پنهان می کند. گرچه نگشاید گریه از کار شبنم زان که گل، اشک او را تکمه بندی گریبان می کند. دل برد چشمش ز من وانگاه بسپارد به زلف، همچو دزدی می زند راهی و احسان می کند. بی تو هم گر زندگی مشکل بود جانا چه غم، گر سرم آخر به یک دم تیغت آسان می کند. تا زند پیمانه عیشی جهانی را به سنگ، آن بتی پیمان شکن با هر کی پیمان می کند. پرمده کامی رقیب از لعل خود کان ناسپاس، چون نمک پرورده شد قصدی نمکدان می کند. می مکد هر دم سری گیسوی خود از بحر تاب، افعی را تربیت با آب حیوان می کند. ای دل از زلف و زنخدانش رهایی مشکل است، از خمی زنجیر اگر رستی به زندان می کند. هر کی را چون اشک جا در دیده داد آن بی وفا، تا به هم مژگان زدن با خاک یکسان می کند. چشمی مستش غارت دل کرد و زلفی کافرش شد پریشان، این مگر تاراج ایمان می کند. هرچه از دست خزان آمد به جان دوستان، بر دل شاهین غم هجران او آن می کند.
آن بی وفا که لطف به عشاق می کند، خود را ز دلبران به وفا طاق می کند. ای رند اگر ز باده کند منع محتسیب، هرگز مکن که پیر مغان عاق می کند. مسکین دلم ز زلف تو نالد به خویشتن، چون کودکی که بیم ز فلاق می کند. آن گل پسر که با دماغش شکر مدام، از وصل خویش طبع مرا چاق می کند. چابوک چو طره تو نباشد به صید دل، اسپی که جندله پی اولاق می کند. خونم خوری گذار بر آتش دلم ز بس، ترویح کاری باده قبرداق می کند. آن ابروی مقوس اگر زه کند کمان، اول به تیر عشوه مرا چاق می کند. خواهم ز لعل آن بتی سرباز بوسه، فرقی سرم حواله به قنداق می کند. امید پل مکن ز رقیب شمرده باز، کاری تو را به شیله و شلتاق می کند. هر دم متاع صبر مرا چشم مست تو، غارت بسان مردمی قبچاق می کند. شاهین به دست یاری طبعی گوهر فشان، دایم مدیح خسبی آفاق می کند. حاجب کوی تو در بر رخ ما وا نکند، چه کند بنده که جز کوی تو مأوا نکند. می کند درد ز هر سو، چیز خط و چیز خال، آن که از روی تو ترکی رهی سودا نکند. مه من پرده چو از روی گذاری دیگر، مه برویت سخن از دفتری دعوا نکند. من که دارم سری سودای خریداری او، جان به بالا دهمش گوی که بالا نکند. فارغ از زلف برویش بنگر شاهین را، که عقاب بسرش آید و پروا نکند. وقتی آن شد که حریفان
می گل رنگ زنند، می گل رنگ به آهنگ دف و چنگ زنند. آشنایی نتوان کرد به خوبان که اگر از سری صلح درآیی سخن از جنگ زنند. از رقیبان تو در چنگ بلا افتادم، یا رب این تیره نهادان به بلا چنگ زنند. به سری سبزه نشینند و لبی آبی روان، گاه سبزاب بنوشند و گهی بنگ زنند. صوفیان را نبود گر هوسی سیم چرا، چون خری گرسنه در صومعها هنگ زنند. بر سری کوی تو اربابی حسد بسیارند، که اگر پای نهم بر سری من سنگ زنند. من به صد حیله لب تر ننمودم از تو، دیگران جامی لبالب به چی نیرنگ زنند. می نهند از سری تسلیم سر اندر قدمت، شهریاران که قدم از سری اورنگ زنند. خورده بر گفته شاهین نتوانند گرفت، نکته سنجان که دم از دانش و فرهنگ زنند. در تحیر بس که در ویرانی آبادم کنند، کو شکستی رنگ تا تعمیر بنیادم کنند. آن قدرها شخص من معدوم مطلق نیست، گر یکی آیینه بردارند ایجادم کنند. از سبک وضعی ز حرفی مردم آیم در ستیز، شعله‌ام یعنی به تحریک نفس بادم کنند. می برندم شیشه ها هر یک به افسونی دیگر، تا مگر آواره ملکی پریزادم کنند. از سیه بختان نباید جست غیر از خاموشی، سرمه باریدم چیسان تکلیفی فریادم کنند. می کشند آخر ز جانم ناله‌ای وا حسرتا، گرچه در اول به افسونی عمل شادم کنند. هر نفس شاهین به عقد نوعروسی معنیه، حجله اندیشه آرایند و دامادم کنند.
گلی روی تو را بنده شوم، نازکی های گلی روی تو را بنده شوم، بنده را با سری هر موی تو مهری دیگر است، بنده را با سری هر موی تو مهری دیگر است، بر سرت گردم و هر موی تو را بنده شوم، بر سرت گردم و هر موی تو را بنده شوم. غیر از این چاره ندارم پی دخلی کویت، ای غلامان سری کوی را بنده شوم، ماهی دیده سلالی خمی ابروی کجاست، چون هلالی خمی ابروی تو را بنده شوم، ماهی دیده سلالی خمی ابروی کجاست، چون هلالی خمی ابروی تو را بنده شوم. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 11 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.